در سینما اصل دیده شدن اثره. فیلم یک تابلوی نقاشی نیست که ممکنه با یک جمع مخاطب کوچکم صاحب اثر رو راضی کنی. فیلم باید دیده بشه و طبیعتاً داشتن مخاطب هرچه بیشتر به نظرم میاد که خواست همه فیلمساز است. خب شرایط فیلمسازی در مملکت ما به دلیل محدودیت‌ها، به دلیل باید و نبایدهایی که وجود داره شرایط ویژه‌ای داره، ولی واقعا توصیه‌ام اینه که باور بداریم که فیلمسازیم در این شرایط و این فشار حرکت کردن در این لابیرنت این محدودیت‌ها یک بخش جدایی ناپذیر از سینمای فعلی ماست. به همین دلیل پیدا کردن راه و روش‌هایی که با تدبیر بدون اینکه به اصل اثر لطمه بزنه و با روی کرد این که به هر حال این فیلم باید دیده بشه به طرف ساخت اثر بریم. حسرت ساخته نشدن خیلی فیلم ها بر دلمه، چرا که به نظرم می اومده که رفتن به طرف این موضوعات با محدودیت هایی که وجود داره آنچنان زبانم رو الکن میکنه که از اصل موضوع جدا میشم. به همین دلیل تصمیم گرفتم نسازم اینا رو، ولی خب طبیعتاً بهشون فکر میکنم. ولی اون کارهایی که میسازم چون بنابر دیده شدنه سعی میکنم تا جای ممکن، میگم تا جایی که لطمه به اصل اثر نزنه، راه حلی پیدا کنم که امکان طرح موضوع باشه و اگر قرار خط قرمزی رو عقب برانه تا حدی باشه که خطر همیشه در کمد موندن فیلم براش نباشه. چون فیلم توقیفی ساختن و فقط ادعای خط قرمز شکستن به نظر من فضیلتی نیست. فیلم باید دیده بشه. مخاطب ایرانی، بازم تأکید میکنم و تکرار میکنم، بحثم راجع به سینمای اجتماعیه. مهم اینه که فیلم دیده بشه، فیلم اثر بذاره بر مخاطب. طبیعیه که جز فیلمای خاص، مثلا فیلمای برای کودکان، نوجوانان یا فیلمای کاربردی، نشانه‌گیری طیف مشخصی از مخاطب و هیچ وقت برام معنایی نداشته. یعنی شما فیلمو میسازید و مخاطبه که انتخاب میکنه و میاد فیلمو میبینه. اون چه که مهمه اینه که تماشاگر فریب نخوره از طرف من فیلمساز. وقتی زمان میذاره، پول میده، تو سالن میاد، روانیست که فریب بخوره، روانیست که با قلقلک سطحی ترین لایه های حسیش اونو به غلیان بندازیم و فکر کنیم کارمونه کردیم. معنای این نیست که صرفاً سینمای اجتماعی رو میخوام امتیاز بدم و هیچ نوع سینمای دیگه نه. ابداً نظرم این نیست. یه فیلم میتونه که بار اجتماعی نداشته باشه، شعار اجتماعی نداشته باشه، موضوع اجتماعی، ولی سرگرم کننده باشه، مفرح باشه، ولی مخاطب و گول نزنه. ادعا و داعیه داشتن رسالت تعهد اجتماعی بردوش و به این بهانه به سراغ موضوعاتی رفتن که فکر کنیم که داریم خط قرمزایی رو میشکنیم، داریم موضوعاتی ادعا داشتن، به نظر من این خیانت به تماشاگره و تماشاگر باهوشه. تماشاگر ممکنه که در یک مقطع گول بخوره، ولی همیشه نمیشه گول زد و با مخاطب بازی کرد. فیلم اجتماعی میتونه به تابوهای فرهنگی که کم هم نداریم بپردازه، ولی تدبیر این که چطور حساسیت بر نینگیزیم یا اگر موضوع حساسیت برانگیزه چه راهی پیدا کنیم که هر امکانی رو برای دیده شدن فیلم فراهم کنیم، امری کاملا عقلانی. سینما هنر کم خرج نیست. یعنی وقتی شما با سرمایه یک سرمایه گذار، وقتی با انرژی یک گروهی میاد به طرف ساخت یک فیلم، نمیتونید
بی‌اعتنا باشید به سرنوشت فیلم. تا زمانی که فیلم در حال ساخته شدنه، تا زمانی که فیلم کامل میشه، یک امر خلاق مربوط به شماست و مؤلفین دیگر فیلم. از یک زمانی وقتی که اولین اکران فیلم شروع میشه، فیلم حیات اجتماعی پیدا میکنه. یعنی فیلم از دست شما دیگه خارج میشه، فیلم میره که ارتباط برقرار کنه، میره که اثر بذاره. اینجاست که بدون اینکه بخوام شعار بدم، مسئولیت فیلمسازیه. چه اثری، شعاری که مطرح میکنه چیه، سمت و سوی نگاهی که به موضوع شده چقدر واقعا میتونه، نمیگم کارهای بزرگ بکنه، سینما اصلا هیچ وقت قرار نیست انقلاب بکنه، ولی سینما باید هشدار بده، سینما باید موضوع مطرح کنه، سینما باید بحثایی که در لایه‌های فرهنگی به عنوان امری پذیرفته شده هست و مخربه، اینا رو به بحث بکشه. اینا کارهایی که میتونه سینمای اجتماعی بکنه، ولی کار سختیه، ولی باید سعی کرد که راه حلی پیدا کنیم که فیلم دیده بشه. و طبیعتاً وقتی مخاطب، احترام مخاطب عام برای فیلم ساز یک فرض مهم باشه، حتماً به این جوانب کار فکر میکنه. پس صرف این که یک فیلم به دلیل دیدگاه یک شورای ممیزی در یک زمان خاص جلوی نمایشش گرفته شده، این فی نفسه خودش هیچ امتیاز و فضیلتی برای فیلم نیست، برای اینکه ممکنه 6 ماه بعد این شورا عوض شده باشه و اصلا اون مشکل تموم شده باشه. واقعا ما جز چند محدودیتی که میتونیم اسم ببریم و بنویسیم رو کاغذ، اصلا مجموعه محدودیت هایی که در سینما داریم هیچ جا نوشته نشده. به همین دلیل اشراف و شناخت به شرایط اجتماعی و اینکه یک فیلم نه فقط از زاویه اون محدودیت‌های اسم برده شده و شناخته شده، از چه زاویه دیگه دنیای مسائل هست که وقتی شما مطرح می‌کنید تازه حساسیت برانگیز میشه. باید بهش فکر کرد، ضمن اینکه سر نسپرد به محدودیت‌ها، به راه‌های برون رفتش فکر کرد. در ارتباط با همه این محدودیت‌ها، برها سینماگران ایران نشون دادن که تونستن یک زبان سینمایی که سرشار از ایجاز، سرشار از نه سینمای سمبولیک منظورم نیست، ولی استفاده از موقعیت‌های ما به ازا، تونستن یک زبانی پیدا کنن که خب این یکی از ویژگی‌های سینمای ایران در موفقیت جهانیشه. ولی من همیشه با احتیاط راجع به این موضوع صحبت میکنم، یعنی این امتیاز رو به دلیل محدودیت نباید داد، این امتیاز رو باید به هوشمندی سینماگر ایرانی داد که با پیدا کردن نوعی از زبان بیانی محدودیت‌ها رو به گونه‌ای پس بزنه که از مرز حساسیت‌ها و توقیف فیلمم بگذره. نباید فراموش کنیم در چه جامعه‌ای داریم فیلم می‌سازیم، با چه مسائلی فیلم می‌سازیم، راه پیدا کنیم براش، نذاریم مشکلات منفعلمون کنه. قراره که عقلانی راه پیدا کنیم برای دیده شدن فیلم. معمولاً اینطوری که بعد از اینکه فیلم ساخته میشه، بعد از 1-2 نمایش، تحمل دیدن اثر از طرف خود فیلمساز کار سختیه. یک امر طبیعیه که دیگه آدم نمیخواد ببینه. فیلم از دست و اراده فیلمساز خارج شده و اومده به معرض عموم گذاشته شده و خب کار سختیه. من هنوزه بعد از این همه سال، اولین باری که فیلمم با مخاطب میبینم برام یک تجربه خاصه. هنوز اضطراب یک فیلمسازی که فیلم اولشو میسازه و نگران چگونه دریافت شدن فیلمشه هنوز با منه. نگرانی این که آیا فیلم به گونه‌ای هست که
مخاطب رو تا آخر با خودش بکشه. از نیمه دوم فیلم اگر صدای جیرجیر صندلی‌ها در بیاد، من قلبم به تپش میفته، میفهمم که تماشاگر داره خسته میشه. فیلم تموم میشه، وقتی بیرون میان واکنشاشون چیه، عکس العملاشون چیه، خیلی برام اهمیت داره. تو جلسات نقد و بررسی فیلم تا اونجایی که بتونم شرکت میکنم، برام مهمه و واقعیتش بیشتر از جلسات نقد سینمایی برام جلسات تخصصی، جلسات کارشناسی اهمیت داره. به فرض جامعه شناسا وقتی یک فیلم رو میبینن، از زاویه دید اونا وقتی فیلم نگاه میشه و نقد میشه، برام خیلی آموزنده است. مخاطب فقط در شهر بزرگ، در مرکز نیست. شما وقتی فیلم ها رو تو شهرهای کوچیک با فرهنگای طبیعتاً خاص‌تر، با فردیت‌های مشخص‌تر فیلم رو میبینید، یک تأثیر متفاوتی داره. به طور کل تأثیری که فیلم بر مخاطب میگذاره برای من اصله و این تأثیر اگر سازنده باشه، بدون تعارف رضایت هم اونجا جلب میشه. یعنی اونجا مطمئن میشم که پس کار درست بوده. خب طبیعی از موفقیت در جشنواره، از نقدای خوبی که فیلم میگیره، حتما منم خوشحال میشم، ولی رضایت هم در اونجاست، وقتی در برخورد با مخاطب تأثیر فیلمو میبینم.